قسمت دوم از مستند خون و شرارت، قتل‌ها و ترورهایی که نام ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه در آنها می‌درخشد. این داستان بر اساس واقعیت است. آنا پولیتکوفسکایا. داستان آنا پولیتکوفسکایا، صدای خاموش حقیقت، تولد و شکلگیری شخصیت. آنا پولیتکوفسکایا در 3 آگوست 1958 در نیویورک در خانواده دیپلماتیک با ریشه‌های اوکراینی متولد شد. پدر و مادرش برای نمایندگی دائم شوروی در سازمان ملل کار می‌کردند. محیط خانوادگی او پر از بحث‌های سیاسی و فرهنگی بود که به شکلگیری شخصیتش کمک کرد. آنا بعدها درباره کودکی‌اش نوشت: من در خانه‌ای بزرگ شدم که احترام به عدالت و حقیقت اصل اول بود. شاید همین ارزش‌ها بود که مرا به مسیری کشاند که دیگر راه بازگشتی نداشت. وقتی به مسکو بازگشتند، آنا به دانشگاه دولتی مسکو رفت و در رشته روزنامه‌نگاری تحصیل کرد. او عاشق نوشتن شد، اما چیزی که او را از همدوره‌هایش متمایز می‌کرد، اشتیاق برای کشف حقیقت بود. او در مصاحبه‌ای گفته بود: برای من روزنامه‌نگاری همیشه وسیله‌ای بود برای فریاد زدن آنچه که دیگران نمی‌خواستند بشنوند. ورود به روزنامه‌نگاری و انگیزه‌ها. در دهه 1990 آنا کار خود را با نوشتن مقالاتی درباره مسائل اجتماعی آغاز کرد. او به سرعت متوجه شد که صدای مردم عادی، قربانیان فساد و خشونت، در رسانه‌های روسیه شنیده نمی‌شود. به همین دلیل تصمیم گرفت وارد مسیری شود که خطرات فراوانی در پی داشت. در اواخر دهه 1990 و اوایل دهه 2000 او به عضویت هیئت تحریریه روزنامه نووایا گازتا یا نووایا گازتا درآمد. روزنامه‌ای که شهرتش به دلیل گزارش‌های بی‌پرده‌اش از فساد دولتی و نقض حقوق بشر بود. زمینی تاریخی روسیه در دوران پوتین. سال 2000 ولادیمیر پوتین قدرت را در روسیه به دست گرفت. او در شرایطی به ریاست جمهوری رسید که کشور درگیر جنگ دوم چچن بود. این جنگ وحشیانه تر و مرگبارتر از جنگ اول بود و به نقض گسترده حقوق بشر توسط نیروهای نظامی روسیه و شبه نظامیان چچنی منجر شد. آنا در همین دوران به یکی از منتقدان برجسته جنگ چچن تبدیل شد. او به چچن سفر می‌کرد، با قربانیان مصاحبه می‌کرد و حقیقت پشت پرده این جنگ را به دنیا نشان می‌داد. گزارش‌های او تصویر تلخی از جنایاتی بود که کمتر کسی جرأت داشت درباره‌شان صحبت کند. شجاعت در برابر تهدیدها. آنا همیشه می‌دانست که کارش خطرناک است. او بارها تهدید شد. در یکی از یادداشت‌های شخصیش نوشت: من می‌دانم که هر روز که قلم به دست می‌گیرم می‌تواند آخرین روزم باشد، اما اگر حقیقت را ننویسم چه کسی خواهد نوشت؟ در سال 2004 او زمانی که در مسیر مذاکره با تروریست‌های بحران گروگانگیری مدرسه وسلان بود، در هواپیما مسموم شد. او به سختی از این حادثه جان سالم به در برد. بعدها گفت: من هرگز نفهمیدم چه کسی مسئول بود، اما مطمئنم که یک هشدار بود. آنها می‌خواستند من بدانم که تحت نظر هستم. روابط خانوادگی و زندگی شخصی. زندگی شخصی آنا بازتابی از فشارهای کاریش بود. او 2 فرزند داشت: ورونیکا و ایلیا. همسرش الکساندر پولیتکوفسکی نیز روزنامه‌نگار بود، اما زندگی خانوادگی آنها تحت تأثیر تهدیدها و استرس‌های کاری آنا به هم ریخت. ورونیکا دختر آنا بعدها گفت: مادرم همیشه میگفت که ما باید شجاع باشیم، اما شجاعت او هزینه‌های بزرگی برای خانواده ما داشت. روز قتل 7 اکتبر 2006.
آنا در 7 اکتبر 2006 وقتی به خانه‌اش در مسکو بازگشت، در آسانسور آپارتمانش به ضرب 4 گلوله کشته شد. گلوله ها به سینه، شانه و سرش شلیک شده بود. او در جا جان باخت. تحقیقات پلیس به نتیجه مشخصی نرسید. برخی متهمان بازداشت شدند، اما هیچ کس به عنوان آمر اصلی معرفی نشد. منتقدان باور داشتند که این قتل یک پیام از سوی کسانی بود که آنا را تهدید کرده بودند. واکنش ها به مرگ آنا. قتل آنا موجی از اعتراضات جهانی را به دنبال داشت. سازمان عفو بین‌الملل در بیانیه‌ای نوشت: قتل آنا یادآور خطراتی است که روزنامه‌نگاران مستقل در روسیه با آن روبرو هستند. ولادیمیر پوتین اما در واکنشی سرد گفت: او تأثیر سیاسی اندکی داشت. این مرگ برای دولت روسیه دردناک است، اما نباید بزرگنمایی شود. میراث آنا پولیتکوفسکایا برای همیشه به عنوان نمادی از شجاعت و ایستادگی در برابر ظلم در تاریخ روسیه باقی خواهد ماند. کتاب‌ها و مقالات او همچنان الهام بخش کسانی است که به دنبال حقیقت هستند. دوستان و همراهان گرامی، یادتان باشد که در پایان تمامی ما مستندها، به خصوص اونهایی که در واقع بر اساس واقعیت ساخته شده، منابعی که از اونها استفاده کردیم رو براتون حتما قرار میدیم. یعنی داستان نوشته شده ولی بر اساس منابع واقعی، مثل گزارش BBC نیوز برای همین مقاله، نوشته گاردین، نیویورک تایمز، واشنگتن پست، آمنستی اینترنشنال یا منابع و وبلاگ های معتبر دیگه. و در پایان گزارش های حقیقی، داستان های حقیقی، حتما عکس های واقعی هم بعد از این عکس‌های ساخته شده با هوش مصنوعی به نمایش در خواهد آمد. این رو گفتم تا بدانید در میان این داستان هایی که ساخته شده یک سری داستان های غیر حقیقی نیز گنجانده شده، برای اینکه قطعاً تعداد کسانی که کشته شدند و به قتل رسیدند توسط مقام‌های روسی بسیار بیشتر بوده و خیلیشون افشا نشده و اون داستان‌هایی در واقع غیر حقیقی یادآور زندگی کسانی خواهد بود که در گمنامی تاریکی پیوستند و کشته شدند.